صحبت بکنم شاعرش ناراحت نه دست در نکنه سی خود دست در نکنه ممنون دست در حالا بفرمایید چه رو دست در نکنه سلام شهر یه تری چی گفتم باشه دست در دعوا کردن؟ خب فقط خانوادت کنه الان دویت کنه دومنه؟ خب بیا تابرن تیشو بیا تابرن میتون بیا بیا کنه بیا تابرن
ها بیا تا دست اساستون خودشون بیا ما شریره که بشه دست اساستون از زم کنید شما خیلی اساس سرطنا زیاد نه حالا یه هست بناگاه ماشه باید یکم هست که بو هستیم بخوام دینا گردشه آن داخل اگه تلسون یا یک دستی شانسی تو بود دری آرام اومده بودم شاعرت ناراحت دست در نکنه نظرم دا چشم یارم تو زحمت چشمیست دوری؟ بیدن اون داخلی نار همین جای پتون آره باشم زای چند واسطه رو بگیر چند ذاتی ریم این میره هم زامون و میسن زله میره دوباره هم ببین الان فرسیس دعوا که نیست تو بید یه زن نیسته ایمانه به صدر من برد بارو نیسته و جردی هایی که بیان تا برای سر اون زنده با او زن زنده یعنی تونه اطلاف نداره نه یه زنده گرفت اومده ها میبو فراری کنم باز هم میبینم خاله من
یه خورده میوه و نونه. نه دست در نکنه سی خود دست در نکنه. اینو بردون در. ممنون دست در. این هم بریم که تو الهی چیزی لازم داشتیم. بیسونو میرم سی. دست در نکنه. البته یه خورده پلاستیک و اینی بیاری دوستش. باشه حتما. تو بیارم تو در درست کن. سیچی اوزان وید که اون دا زله میره برم برو. باره ببینیم بشیم. درست بازن ها. شوهر تنخوا برد زوره ایزنه. خب بفرمایید تا من یه چایی درست کنم. نه خب درست کنم. دست در نکنه زحمتی بود. دست در بشي بخا بشي اشطب الماء ذاق الظانون ده بشي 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 دست در نکنه بس انتم زحمت حالا بفرمایید چه رو دست در نکنه
روزه روزه گرفتی؟ چهول بود سر بیستر شد داغه نسید میدوشی خاله یه هم خوده مادان راست شدی نیستی ماشون هم خفیده همیری بود صبح هم خمیام پلاستیک یاران سی تو ایستش درست کنیم و ای درشه که هوا سرد نیاد آخر بسیار تو مریضی بود خب بازاردت مده برن سلامت دست در نکنه انشالله فردا میاد خاله ای وسایل ها تید واسه کامرم شد پلاستیک و یه چیزی دست در نکنه هر چند خیلی رو این دار نه دست در نکنه خیلی دکتر یایزانه خواهشی کنید خیلی هر چیز لازم داشتی هم باش هرچی خواستی من